Hello. سلام. Many videos in this series we've been looking at rules and commands and principles about getting married. توی خیلی از ویدیوهای این مجموعه در رابطه با قوانین ازدواج و اینکه چطور ازدواج کنیم و فرامینی که کتاب به ما داده صحبت کردیم. But what about people who aren't married or don't get married? ولی اونهایی که هنوز متأهل نیستن و نمیخوان ازدواج کنن چی؟ Does it mean they live a lesser life in Christ because they're not married? آیا این به این معناست که زندگیشون کمتر هستش و در حد پایین تریه یا مقام کمتری دارن در مسیح؟ Absolutely not. قطعا نه. As we'll see now, the Bible actually says that the ideal, if you can, is to be single. حالا تو این ویدیو با هم خواهیم دید همونطور که کتاب مقدس به ما میگه اگر بتونی مجرد بمونی و نمیگه که باید ولی اگر بتونی مجرد بمونی بهترم هستش. So let's get straight into it. بیایم بریم و مستقیم آیات رو بخونیم ببینیم چی میگه بهمون. We're in 1 Corinthians chapter 7. اول قرنتیان باب 7 هستیم صفحه 1489. And in this chapter, Paul is giving lots of advice to new believers about marriage and all sorts of things like that. توی این توی باب 7 اول قرنتیان پولس رسول توصیه‌های زیادی در رابطه با ازدواج و چیزهای متفاوت میکنه در رابطه با ازدواج و مردان و زنان. And look what this apostle says in verse 8 of chapter 7. صفحه 1488 ببینیم باب 7 آیه 8 پولس به ما چی میگه. به بیوه مردان و بیوه زنان میگویم که نیکوست همچون من مجرد بمانند. So here it's talking about people who are not married. پس تو این آیه داره در رابطه با کسانی صحبت میکنه که در حال حاضر متأهل نیستن. It's specifically talking about people whose husbands and wives have died, but they are not married. تو این آیه داره در رابطه با کسانی صحبت میکنه که زن یا شوهرشون مرده ولی به هر حال کسی که بیوه هست یعنی متأهل نیست در حال حاضر و مجرده. And as we'll see in this chapter, Paul keeps saying this same principle to everyone who isn't married, widower or not. و توی این باب میبینیم پولس رسول چندین بار در رابطه با این اصل صحبت کرده، چه در رابطه با کسانی که بیوه هستن چه در رابطه با کسانی که اصلا ازدواج نکردن. And he says if people aren't married, it's better to remain not married. و توصیه هم که بهشون میکنه میگه اگر کسی متأهل نیست بهتره که مجرد بمونه. Why would he say this? چرا باید پولس چنین چیزی رو بگه؟ We'll see a bit later. حالا دلیلش رو جلوتر میبینیم. But just quickly, let's read verse 9 as well. بیاین فعلا آیه 9 رو هم بخونیم. اما اگر خویشتن‌داری نمی کنند همسر اختیار کنند زیرا ازدواج از سوختن در آتش هوس بهتر است. So he doesn't say it's a command that people should be unmarried. It isn't. پس پولس نگفته که این یه فرمانه که همه باید مجرد بمونن چون این یه دستور از جانب خدا نیست. He actually says if someone finds they are consumed with passion because they're not married, they shouldn't stay unmarried because maybe they can't control themselves. چون داره میگه که حتی اگر کسانی که نمیتونن خودشون رو مجرد نگه دارن و هوس دارن که میخوان ازدواج کنن در حقیقت باید ازدواج کنن چون اونطوری بهتره تا به گناه ختم بشن. Maybe without a partner, without sex, they would go and commit fornication and do something bad. چون بعضیا هستن که بدون ازدواج اگر کسی رو تو زندگیشون نداشته باشن به خاطر اون خواسته ها و امیالی که دارن ممکنه بخوام برن با افراد دیگه رابطه برقرار کنن که این خودش میشه گناه بزرگی. But the principle is there that being unmarried is better. ولی به هر حال قانونی که اینجا وجود داره میگه که اگر مجرد بتونید بمونید بهتره. And he carries on talking about this if we go to verse 25. اگر آیه 25 رو نگاه کنیم باز همین حرفا رو ادامه میده. So first of all, we'll read verses 25 and 26. آیات 25 و 26 رو میخونیم. و اما در خصوص باکره ها حکمی از خداوند ندارم ولی در مقام کسی که به واسطه رحمت خداوند در خور اعتماد است نظر خود را بیان می کنم. من بر این گمانم که به سبب بحران زمان حاضر برای انسان نیکو باشد در همان وضعی که هست بماند. So he's not talking now about widows, he's talking about virgins, people who have never married. پس اینجا در رابطه با بیوه ها صحبت نمی کنه بلکه در رابطه با باکره ها یعنی کسانی که هیچ وقت حالا ازدواج نکردن. And he says it's his advice that it's better to remain as is.
و میگه توصیه من به اونها اینه که همونطوری که هستن مجرد بمونن. And we start to see why if we read verses 27 and 28. اگر آیات 27 و 28 رو بخونیم متوجه میشیم چرا چنین توصیه بهشون کرده. اگر به زنی بسته ای جدایی مجوی و اگر از زن آزادی در پی همسر مباش، اما اگر همسر اختیار کنی گناه نکرده ای و اگر باکره‌ای شوهر کند گناه نکرده است. اما آنان که ازدواج می کنند در این زندگی سختی خواهند کشید و من نمیخواهم شما رنج ببرید. So he says quite clearly it's not a sin to get married. پس خیلی واضح داره میگه که ازدواج کردن گناه نیست. It's a wonderful good thing to get married. در حقیقت خیلی هم خوبه که بخواد ازدواج کنید. But his advice is still that if you can live with not being married, you should. ولی باز هم توصیه که میکنه میگه که اگر میتونید مجرد بمونین این کارو بکنید. He says because those who do marry will have lots of troubles in this life and he wants to save them from that. و میگه که چون کسانی که ازدواج میکنن توی زندگی با سختی‌های زیادی روبرو میشن و میخواد اجتناب کنه از سختی‌هایی که ایمانداران ممکنه باش روبرو بشن. What sort of troubles could he be talking about? منظور پولس از این سختی‌ها چی میتونه باشه؟ We can read in verses 32 to 35. توی آیات 32 تا 35 متوجه این قضیه میشیم. خواست من این است که از هر نگرانی به دور باشید. مرد مجرد نگران امور خداوند است، نگران این که چگونه خداوند را خوشنود سازد، در حالی که مرد متأهل نگران امور این دنیاست، نگران این که چگونه همسرش را خوشنود سازد و توجه او به امری واحد معطوف نیست. به همین سان زن مجرد و یا باکره نگران امور خداوند است، نگران این که چگونه در جسم و در روح مقدس باشد، در حالی که زن متأهل نگران امور این دنیاست، نگران این که چگونه شوهرش را خوشنود سازد. من اینها را برای منفعت شما میگویم، نه تا در قید و بندتان بگذارم. مقصودم این است که به شایستگی زندگی کنید و هیچ دغدغه‌ای شما را از سرسپردگی به خداوند باز ندارد. So he says the same thing about men and women. پس اینجا در رابطه با یک چیز مشابه رو هم در رابطه با مردا و هم در رابطه با زنها میگه. An unmarried person can just focus on pure service for Jesus, whether it's maybe preaching or welfare or something like that. داره میگه که یک زن یا یک مردی که مجرد و ایمان داره تمام وقتش و زمانش رو متمرکز میشه به خدا و کمک کردن و خدمت کردن بهشون. But someone who's married, their first responsibility, as we've seen in previous talks, is to support and love their husband or wife. ولی کسی که متأهل باشه، همونطور که توی ویدیوهای قبل دیدیم، بزرگترین مسئولیتش و اولویتش باید نسبت به همسرش باشه و مراقب همسرش باشه. And in married life, lots of things happen. There are lots of times we may need to support each other or help each other. توی ازدواج، در قالب ازدواج هم اتفاقات متفاوتی میفته و زمانهای زیادی پیش میاد که زن و شوهر میبایست از همدیگه حمایت کنن. That's not a bad thing. و این موضوع موضوع بدی نیست. Serving a husband or wife is a wonderful thing to do in service of God. خدمت کردن به زن یا شوهر، یعنی به همسر خودمون، بزرگترین خدمتیه که میشه در مسیح کرد. But Paul says that you will still be distracted and won't be able to completely focus on just pure service to God and Jesus. ولی پولس داره میگه که کسی که متأهل هست مجبور فکرش درگیر همسرش هم باشه و به اون هم توجه کنه و اینطور فکرش فقط معطوف بر یک چیز و بر عیسی نیستش. Paul didn't have a wife. پولس هم خودش مجرد بود. And we know how much he gave himself just to the service of the gospel, to preaching, to everything. و میدونیم چقدر پولس از زندگیش، از وقت و زمانش گذاشت برای خدمت به عیسی و خدا و بشارت کلام. He couldn't have done that if he had a wife who he maybe had to support or look after in certain ways. اگر پولس متأهل بود نمیتونست اونقدر وقت بگذاره برای خدمت به خدا و بشارت کلام، چون میبایست یک بخشی از زمانش رو برای همسرش و حمایت از همسرش صرف میکرد. He's not saying he looks down on people who are married.
Absolutely not. پولس رسول با این حرف ها نمیگه که کسانی که متأهل هستن کمترن یا داره اونها رو تحقیر میکنه یا دید بدی نسبت به متأهلین داشته باشه. به هیچ وجه اینطور نیستش. But he's saying the ideal is if you don't have to get married, not to get married and just focus on service to God and Jesus. ولی چیزی که داره میگه اینه که ایدئالش اینه که اگر ازدواج نکردی و اگر مجبور نیستی که ازدواج کنی مجرد بمون و تمام وقتتو صرف مسیح کن. So those of you who aren't married, never let anyone say that you are lesser because you aren't married. پس کسانی که مجرد هستن هیچ وقت اجازه ندید افراد دیگه بهتون شما رو کمتر حساب کنن یا بگن شما مقامت نسبت به متأهلین کمتره، چون اینطور نیستید شما. You don't have to get married. و مجبورم نیستید که ازدواج کنید. Some people have chosen not to get married and chosen to devote themselves completely to God. افرادی هستن که انتخاب کردند متأهل نباشن، مجرد بمونن و زندگیشون رو کاملا وقف مسیح و خدا کنن. And maybe you're sitting there and thinking, but that's not for me. I really want to get married. I want companionship. I don't want to burn. شاید شمایی که دارین الان به این ویدیو نگاه میکنید و مجردین با خودتون فکر کنید که مجرد بودن برای من خوب نیست. من نمیتونم مجرد بمونم. باید یک شخصی رو یک شریکی رو تو زندگیم داشته باشم وگرنه تو آتش هوس میسوزم. The best piece of advice for people who aren't married but want to be. این بهترین توصیه‌ایه که میکنیم به کسانی که مجردن ولی دوست دارن ازدواج کنن. Don't focus on chasing after women or men. فقط توصیه‌ای که میکنیم اینه که همش حواستون به این نباشه که فقط دنبال پیدا کردن یک همسر باشید. Instead, focus on giving yourself completely to serving God and Jesus. بلکه خودتون رو کاملا وقف عیسی و خدا کنید و خودتون رو کاملا متحد به اونا کنید. You might find you prefer it and you suddenly start to get so much fulfillment from this service to them. چون ممکنه اصلا با انجام این کار به جایی برسین که ببینید همین قضیه شما رو خوشنود و راضی میکنه و دوست دارید که فقط تو همین مسیر بمونید. And suddenly you're not that worried about being married anymore. و اینطوری یهو به این نتیجه برسین که دیگه اصلا نگران مجرد موندن یا اینکه بخواین حتما ازدواج کنید نیستید دیگه. Or if you're focusing so much on God and Jesus, your character will be so good, you might suddenly find people wanting to marry you, lots of people. یا از جانب دیگه اگر خیلی متمرکز بشین به خدمت کردن به خدا و مسیح و خودتون رو متعهد کنید به این قضیه، ممکنه این قضیه انقدر رو رفتارها و شخصیت شما تأثیر بذاره و انقدر رفتار و شخصیتتون عالی بشه که اینطوری بتونید تأثیر بذارید بر یک شخص دیگه‌ای که اون شخص بخواد به خاطر دیدن این رفتارهای شما با شما ازدواج کنه. Marriage is a wonderful thing. این رابطه ازدواج یک رابطه فوق‌العاده است. But so is singleness. ولی مجرد بودن هم فوق‌العاده است. Each has its benefits and drawbacks. هر کدومشون منافع خودشون رو و مزایای خودشون رو دارن. But whether married or not, no one is better. The key focus is just whatever we are, trying to serve God as best as possible. ولی نمیتونیم بگیم کدوم بهتره، مجرد موندن یا متأهل بودن. هیچ کدومشون برتریتی نسبت به هم ندارن. چه مجرد باشیم چه متأهل باید تمام تلاشمون رو کنیم که به خدا خدمت کنیم و حواسمون به سمت خدا باشه. Because anyone can serve God. چون هر کسی میتونه به خدا خدمت کنه. Husband, wife or single. هم یک زن میتونه به خدا خدمت کنه، هم یک شوهر و هم یک شخص مجرد. So let's try and serve God the best we can. پس بیاین به بهترین نحو ممکن به خدا خدمت کنیم. Thank you. مرسی.